تبیین جهان قسمت 25. سومین قاعده تکامل، جهتداری یا برگشت ناپذیری جریان تکامل. بخش سوم و پایانی قاعده سوم تکامل. برخی از نتایج جهتداری، پرسش اساسی. پس حالا بگذاریم با رسیدن به مفهوم قاعده جهتداری در تمام وجوه تکامل نتایجی ازش بگیریم. اول، جهتداری به مفهوم بنبست شکنی است. دقیقاً این جهتداری معناش بنبست شکستن هم هست. مثل همون راننده‌ای که گفتیم، نه که جهت مشخصی داره، موانع راه رو با هر پیچ و خمی شده رد میکنه و میره جلو. راه عقب هم که بسته است. یعنی از میان اشکالات و بنبستا علیرغم ازدحام، شلوغی، چهارراه‌های مختلف، راهش رو بی امان به سمت جلو باز میکنه. بنبست‌ها رو یکی پس از دیگری در هم می‌شکنه. هیچ بنبست و تاریکی برای تکامل متصور نیست. آینده به واقع از خورشید هم تابناک‌تره. بنابراین پیشبینی‌های مهیوس کننده، تخدیر کننده در مورد آینده انسان از هر جانب که باشه محکوم به سخره و فناست. اگر شنیده باشین تئوری‌های اقتصاددانی به نام مالتوس رو، میگفت که تولیدات با تصاعد حسابی میرن جلو، مثلا 2 4 6 8، در حالی که نفوس انسان جمعیت با تصاعد هندسی میرن جلو، مثلا 2 4 8 16. پس به سرعت میرسیم به نایابی و قحطی. شاید دلایلی هم داشت ارائه بدیم، ولی اصلا مسئله این نیست. این بنبست ها که ساده است، تکامل آنچنان بنبست هایی رو شکسته که در تصور ما هم نمی گنجد. بنابراین تمام پیشبینی های مربوط به خطر انهدام، کمبود غذایی و امثال هم همه افسانه است. ما همه در این شرایط و با این پیشرفت های علمی داریم اینها رو میسنجیم. واقعیت این نیست. وقتی به اونجا برسیم تکامل خودش وسائلی رو حتما خلق کرده که از اون بنبستا در میاد. مشی عمومی تکامل خروج سرفرازانه است از همه بنبستا. به این ترتیب به طور واقع گرایانه تکامل همیشه پیشبینی های نافرجام رو به مسخره گرفته، بهشون پوزخند زده. به قول ففر، بیشتر این پیشگویی ها و اخبار آدمی را کوچک و ناچیز جلوه می‌دهد و در تمام آنها چنین وانمود می شود که از دست ما دیگر کاری ساخته نیست، در حالی که تاریخ سراسر مشهون از درآمد و بیرون شدن ما از این قبیل به ظاهر بنبست هاست. بیاد بیاریم اون سپید دم شفق رنگ طلوع انسان رو بر صحنه زمین. علاوه هیچ امیدی به بقاش نیست در محاصره اون همه تهدیدات و مشکلات. اگر از جنبه منفی به این جانوران یعنی انسان بنگریم، هیچ گونه امیدی بدین نسل نامسون و ضعیف نتوانیم داشت. اگر از سلطه تغییرات بر اوضاع جهان آگاهی نداشته باشیم، ممکن است تصور کنیم که زمین برای همیشه جولانگاه ددان و جانوران 4 دست و پای مخوف خواهد بود. اما هنوز آثاری هست که از آینده دیگری خبر می‌دهد. آدم میمونی عملیاتی می‌کند که هیچ جانوری پیشتر از این نکرده است. دستهایش آزاد و به انجام کارهای دستی دقیق و پیچیده تواناست.
مغز او مغز جدیدی است. تکامل و رشد خواهد کرد و در آینده نقش برجسته ای را ایفا خواهد نمود و مسیر جدیدی را در تکامل میسر خواهد ساخت. در حقیقت ماهیت تکامل را تغییر خواهد داد و از بن و اساس دگرگون خواهد نمود. مشی تکامل پس اینه، همیشه فرایندهای نو برنده میشن چنان که تا به حال شده. به قول قرآن کافیست تقوا پیشه باشیم، یعنی از انحراف و کجی پرهیز بکنیم، در جاده مستقیم بریم. تقوای رهایی بخش، تقوای تکاملی، تقوای خالق و خلق، یعنی رستن از قید و بندهای اسارت بار، آزادی و نیکی رو اراده کردن. اگر به این مفهوم تقوا پیشه باشیم، اون وقت کارها روی دور درستش خواهند افتاد. علی‌رغم همه لطمات و صدمات، از جایی که حتی فکرش رو نمی کردیم مدد میشیم، من حیث لا یحتسب، از جایی که حسابش رو نمی کردیم. به راستی یک جنین، چه جنین معمولی و چه جنین حیات، چطور میتونستند اون جهان آزادتر و رهاتری رو که در پیش دارن پیش بینی بکنند؟ و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. کسی که تقوای خدا رو داشته باشه در همون مسیر و همون سمت، برای اون گریزگاهی فراهم میکنه که حتی و روزیش میده، برخوردارش میکنه از جایی که فکرش رو نمیکرد. نه اینکه شب بریم تو خونه ما روزی بده، نه، جریان رو استراتژیک دیدن، در مجموع دیدن، به همون معنایی که خدا و پیغمبرش گفت انا اعطیناک الکوثر، ما به تو کوثر رو دادیم. زیر اون همه فشارها. کوثر چیه؟ دیدین عوام الناس میگن حوض کوثر، مجموع سرچشمه فزایندگی رو، رشد رو، بالندگی رو. کوثر اینه، کوثر در اون جهت رفتن. فصل لربک وانحر، پس نماز بگذار و قربانی کن. مگر میشه فزایندگی و پیش رفت بدون قربانی؟ و این شانئک هو الابتر، مطمئن باش که بدخواهات دنبالیدن، بی دنبالن، بی آیندن. این داستان واقعی تکامل، افسانه نیست. پس بگذارید به همین دلیل به تمام مجاهدان و مبارزات تکامل نوید پیروزی بدیم، نوید پیروزی نهایی رو بدیم. نوید پیروزی. داستان پیدایی و رشد انسان رو گفتیم، انواع تهدیدات و وحوشی که تهدیدش میکردند. امروز نیز در جهان به همین قرار، البته در صورت خاص امروزش. یک طرف قدرت و مکنت، آدمخواران، وحوش، جهانخواران، تا دندون، تا بون دندون و انواع سلاح مسلح، از هیچ جنایت و تجاوزی هم علیه انسان فروگذار نمی کنند. و در یک طرف خیمگاه ها، خلق های در زنجیر، گرسنه ها، اونهایی که به قول حضرت علی طمعی در سیری ندارند. سرانجام چیه؟ از پیش تکامل با قطعیت بی‌نظیر جواب این معادله رو داده و امروز ما می‌دونیم که آینده بی تردید از آن نسلی است که نسل انقلاب، عناصر ضد خلقی، عناصر ارتجاعی هیچ سرنوشتی جز نابودی محتوم ندارند. آینده این رو گواهی خواهد داد. البته مسیر پر رنج و شکیبه، اما فتنه‌گری و شکست، باز هم فتنه‌گری و شکست و در پایان نابودی، این است سرنوشت تمام مرتجعین جهان.
این از سنت دیرین و تخلف ناپذیر آفرینش. حالا بگذار باز هم توطئه بکنند، هر برچسبی میخواهند بزنند، ولی سرانجام این حقیقت است که پیروز خواهد شد. ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت. سسترین خانه ها خانه عنکبوت. استکبارا فی الارض و مکر السیء ولا یحیق المکر السیء الا باهله فهل ینظرون الا سنت الاولین. برتری جویی و توسعه طلبی در زمین و نیرنگ بازی، نیرنگ های زشت و اهریمنی که سرانجام و به طور نهایی محقق نخواهد شد جز در مورد خود اونها، آیا جز این سنت پیشینه دار و دیرین انتظار داریم؟ محققاً سنگی رو که بلند کردن رو پای خودشون خواهد افتاد. بنابراین اصلا نبایستی به دلبین راه داد و به ظاهر و به سطح پدیده ها چشم دوخت. اونقدر تکامل از این سدهای به ظاهر قوی شکسته و شکافته، اونقدر در بحبوحه تاریکی و ترس افقهای فرخنده و درخشان باز کرده و صبحهای تابناک رو در فضای ظلمانی پیش آورده که اینها چیزی نیست. وقتی که سیستم‌های اولیه زنده در اثر تکثیر دچار کمبود مواد غذایی شدند، باز مسئله کثرت جمعیت و نایابی غذا و انهدام و نیستی بر اثر قحطی و نایابی پیش می آید. باز چنان به نظر می رسد که چیزهای تکثیر پذیر به سوی سرانجامی شوم و نامبارک پیش می روند. ولی باز آینده و سرانجام آنها چنان که پیش بینی می شود شوم و نامبارک نیست و به ندرت شوم و نامبارک است. درست در هنگامی که امکانات طبیعت پایان یافته به نظر می رسد، درست در هنگامی که طبیعت محتضر و بیچاره به نظر می رسد، درست در همین هنگام باید چشم انتظار طلوع و آغازی نو بود. بنابراین می‌بینیم که تکامل پیکانی رو تداعی میکنه با نوک بسیار تیز که سینه هر فضای قطوری رو خواهد شکافت و راهش رو باز خواهد کرد، با برندگی، امتداد و قاطعیتی هزاران بار افزونتر حرکت خواهد کرد، چیزی که هیچ محافظه کاری و تردید و دودلی سرش نمیشه. تکامل و رفرمیسم ابدا، تکامل و محافظه کاری ابدا. چرا که قبلا گفتیم تکامل در ذات خودش انقلابی است. اگر تکامل جهت و مسیر یک جانبه نداشت، در حقیقت سخن گفتن از تکامل بیهوده بود، پوچ بود، چون مرحله بالاتری متصور نبود که قله رو شامل بشه. بعد ما بگیم بالا و پایین. به جای کوه بلند و سرفراز جلگه ای بود و دشتی یا کویری برهوت هموار که هر کس از هر طرفی میرفت معلوم نبود. در چنین شرایطی چطور میشه تشخیص داد کی تکامل یافته تره، کی بالاتره و کی پایین تره؟ مگر نیست که سنجش احتیاج داره به یک مسیر اصلی، یک معیار اصلی تا نسبت به اون بسنجیم، در قیاس با اون فرعی ها رو از اصلی ها تشخیص بده. پس بگذاریم تا همین جای بحث که رسیدیم شکرگزاری بکنیم که تا حدودی از بیراه ها نجات یافتیم. الحمد لله الذی هدانا لهذا و ما كنا لنهتدی لولا ان هدانا الله. سپاس بر اون خدایی که به ما راه نشون داد، امکانات راهیابی رو برامون فراهم کرد. خلاصه کنیم، اگر تکامل یک حقیقت عینی است، این نتیجه گیری و این سنجش ها و این دریافت ها، همین دریافت های پیروزمند و نوید بخش حقیقتی هستند عینی و لاجرم واقع بینانه.
راستی اگر جهتی نبود همه چیز که تصادفی بود، خود به خود میموند، همچون زورقی بدون جهتیاب در یک دریای ظلمانی بی انتها، سپرده به دست باد، دیوانوار و بدون تبعیت از یک نظم مشخص به چپ و راست میزد و سرانجامی جز واژگونی و غرق شدن که خودش گویای بنبستی است مطلق نمی داشت. ولی در راه تکامل بنبست مطلقا وجود نداره. هرچه هست در مجموع پیروزی است، پیروزی است و افتخار، یکی پس از دیگری. حق که سلطه میابه و باطل که در محاق ابدی فرو میره. خب حالا میتونیم اینجا به مفهوم عینی نیک و بد دست پیدا بکنیم. اعتقاد به این یگانگی راه، یگانگی مسیر و یگانگی هدف، یگانگی جهت حاکم بر همه تحولات و همه قطره ها مبین مفهوم فلسفی توحید. در پرتو این یگانگی و یکتاگرایی که حق و باطل رو از هم تمیز میدیم، نیکی اون چیزی است که در همین جهت باشه، در جهت تکامل. اون اعمال، افعال، اراده ها و اندیشه هایی که خارج از این جهت باشه یا بر ضد این جهت باشه طبعاً بد خواهد بود. پس ما کشف کردیم. هزاران سال طول کشید تا این کشف صورت گرفت. حالا که صحبت مسیر اصلی شد، بگذارین همینجا به عمل صالح به مثابه کار اصلی هم اشاره بکنیم. اعمال نیک بسیارند، ولی در هر زمان فقط یک عمل هست که میتونه صالح و شایسته، یعنی سزاوارترین تلقی بشه. اون یکی که موازیه یا هرچی موازی تره با بردار تکاملی و مصالح کمال طلبانه را به بهترین وجه تأمین میکنیم. عمل صالح، کار اصلی. جامعه‌ای در زیر چنگال ستم و بهره‌کشی، پنجه‌های بیداد، فریادهای بی‌پاسخ. هنگامی که دیکتاتوری قطره قطره سعادت و بهروزی مردم را می‌مکد، تأثیر آن در جامعه به صورت‌های مختلف بازتاب می‌یابد. فقر، بدبختی، بیماری، بیکاری، سرگردانی نسل جوان، اختلاف شدید طبقاتی، سرکوب و سانسور. حال در چنین جامعه‌ای یک پرسش در برابر همگان وجود دارد: راه حل چیست؟ آیا رسیدگی به مردم فقیر درمان است؟ آیا کسی که به خرج خود مدرسه‌ای بسازد تا کودکان فقیر بتوانند در آن درس بخوانند پاسخ دردهای آن جامعه است؟ جوانانی هم هستند که در سازمانهای انقلابی گرد آمده در برابر دیکتاتوری دست به مبارزه مسلحانه انقلابی می‌زنند. تمامی این کارها نیک و ستودنی هستند، اما تنها یکی از آنها میتواند پاسخ اصلی به درد جامعه باشد. کدام یک از این راهها پاسخ اصلی به درد جامعه است؟
دستگیری از یک فقیر، ساختن بیمارستان و مدرسه و شرکت فعال در مبارزه اجتماعی به خاطر امحاء بهره کشی، همشون خوب هستند، همشون نیک هستند، ولی در این وسط فقط یکی هست که مناسب ترین و شایسته ترینه. بقیه نقش فرعی هستند، شایسته ترین برای یک انتخاب اجتماعی از جانب من و شما، برای اینکه پیوسته بار اصلی کمال تو اون راه حمل میشه، همون عمل اصلی صالح که دقیقاً مکمل ایمان هست. بنابراین به استناد قرآن، ایمان بدون عمل صالح لنگ تک پایه است، واژگون شدنی و فرو ریختنی است. غیر از این هرچه هست ولو نیک ولی فرعی و خرده کاری است. اصولاً ایمان رو عمل صالح بالا میبره، به اوج میرسونه. الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. هر پدیده و کلمه طیب و پاک به جانب او صعود میکنه. چطور؟ عمل صالح بالا میبرش. نتیجه بگیریم. میخوایم نتیجه بگیریم راه حل‌ها و نظرگاه‌های جهانبینی‌ها، مکاتب، سازمان‌ها، احزاب مختلف دارای اعتبار و ارزش مساوی نیستند. فقط یکی صحیح ترینه، به واقعیت مطابق ترینه، نزدیک ترینه، همون که هرچه موازی تر با بردار تکامله، هرچه همجهت‌تر و بنابراین هرچه شایست‌تر برای انتخاب اجتماعی من شما، برای اینکه ما انتخابش بکنیم. مفهوم عینی شرک و توحید. به مطلب دیگری بپردازیم، مفهوم شرک و توحید. قبلا یه مقداری از عملکرد شرک صحبت کرد. چیزی که اینجا میخوایم اضافه بکنیم در مورد مفهوم عینی شرک اینه که شرک و تمام مظاهر چندگانه پرستی در فرهنگ قرآن از اون جهت در ردیف اول گناه ها قرار گرفته که با انکار یگانگی و جهت یگانه حاکم بر کل تحولات و نادیده گرفتن سمت حرکت، اون معیار، اون میزان، اون ملاک داوری و سنجش رو از ما میگیره. گناه یعنی چی؟ یعنی اعمال و حرکاتی که در خلاف مسیره، در خلاف جهت یگانه هستند میدون میده. و به راستی کدوم گناه از حاشا کردن معیار و میزان بدتر؟ ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. به همین دلیل خدا میگه که هر چیزی رو برای اونایی که بخواد، یعنی خودشون بخوان تلاش بکنن، خواهد بخشید جز شرک، چون جاده اصلا عوضیه، به هدف نزدیک نمیشه، که دور میشه. چه چیز نزدیک میکنه؟ عمل تکاملی، رهایی بخش، یگانه ساز. همین عمل هست که وجه ممیز عینی و واقعی بین شرک و ایمانه. یعنی ایمان یعنی چی؟ یعنی گرویدن، سرپناه جستن، امن و امان جستن، از اعوجاج و کجی و ظلمات پرهیز کردن و به جای امنی پناه بردن. بله، وجه ممیز عینی همون عمل صالح رهایی بخش و یکتاپرستان است. به قول قرآن فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احد. پس بایستی که به عمل صالح بپردازند و بلافاصله بعدش شرک نپرزند به عبادت خدا. بگذارین باز تأکید کنم،
اگر ما سمت و جهت یگانه آفرینش رو حاشا بکنیم، دیگه چه معیار و میزانی باقی میمونه؟ آیا رفتن به بازاری که ترازو نداره، خب با ترازو وزن میکنن میسنجن، چه فایده ای داره؟ آیا جز این چیزی هست که بتونه مبنای توزین، سنجش، داوری و قضاوت در هستی قرار بگیره؟ آخه درست توی همون میزان و ملاک واحد و یگانه است که همه به وحدت میرسند، دعواها حل و فصل میشه، جای گفتگو و چکوچونه باقی نمیمونه. پس با مفهوم عینی شرک آشناتر میشه. اگر این سمت و این جهت یگانه نباشه، مسئله رو نمیشه حل کرد. بذارین از سارت براتون بخونم. گفته بودیم قبلا که یه جوانی رو در یک لحظه بحرانی در تنگنای انتخاب قرار داد. حالا میخواد با دیدگاه خودش که جهتی رو معتقد نیست، جهت واقعی رو در خود جهان نه در ذهن ما، میخواد این مسئله رو حل بکنه. بین مادر یا میهنش انتخاب بکنه. به جنگ بره، مادرش میمونه. به مادرش بپردازه، میهنش. چیکار میخواد بکنه؟ اول سارتر برمیداره این مسئله رو میبره سراغ همه حکما، فلاسفه. مثلا از کانت میپرسه. جمله کانت چیه؟ انسان را غایت بدانید و رفتار خود را با مردم بر این تصور که انسان به منزله حد فاصله است قرار ندهید. اینجا انسان اصیله. با معیار اصالت انسان میخوام این مشکل رو حل بکنم. یه طرفش مادره که اونم انسان، یه طرفش هم میهن اونم انسان. چطوری انتخاب بکنیم؟ با معیار کمی مگر بگیم اونا چون انسانای زیادتری هستن. خب در عوض اینم بیشتر به من کمک کرد. همینطور سراغ همه دانشمند. بالاخره نمیتونه حل کنه. عاقبت در حضیض بی‌جهتی، عدم اعتقاد به یک معیار قاطع که حل و فصل بکنه قضیه رو، با پوچ انگاری، با هیچ انگاری، این جوان رو در غرقاب انتخاب باقی می‌گذاره. بعضی وقتا سارت برای اینکه مسئله حل بکنه میگه که خب جهتی نیست، هدفی نیست، ولی خوبه که ما قائل بشیم در ذهن خودمون به چنین چیزی، چون ارضامون میکنه، مسائلمون حل میکنه. عجب، این جز ایدالیسم اگر هست. اگر چیزی نیست ما بی خودی بیان قائل بشیم. وانگهی شما چرا اگر میبینید که چیزی هست که مسئله حل میکنه نمیرین ریشه وجود شناسانش رو بررسی بکنید؟ شاید واقعیت داشته باشه. اینجاست وقتی قرآن جهت رو میده، کمال رو میده، کمال مطلق رو میده، دیگه قاطعه. ببینید این قاطعیت رو از سوره توبه. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها. بگو اگر پدراتون، فرزندانتون، برادرانتون، همسرانتون، عشیرتون، اموالی که اندوختین، تجارت اون شغل و مقامی که از دست دادنش میترسین، از کسادیش میترسین، مساکن و خونه هایی که توش بهش خوش شدین، اگر همه اینها احب الیکم من الله و رسوله و جهاد فی سبیله، اگر اینها دوست داشتنی تره از خدا و رسولش و جهاد در راه اونها، فتربصوا حتی یأتی الله بامره، منتظر باشین تا چنان بخوره تو سرتون، چنان داغون بشین در مسیر تکامل تا بفهمید. والله لا یهدی القوم الفاسقین، خدا که منحرف ها رو که از مسیر، از این معیار منحرف شدن که هدایت نمیکنه. هدایت برای کی هاست؟ راه یافتگی برای کی هاست؟ اینجا روشن میشه در مفهوم توحید که چرا تمام انبیاء راستین شعارش رو میدادند، مگر نه که اونها با در افتادن انواع و اقسام بت‌ها، چه بت سنگی، چه بت جاندار مثل گاو، چه بت فرعونی، چه سود پرستی، در حقیقت نظاماتی رو در هم میشکستند که در مقابل این سمت یگانه قد علم کردند. حتی اون نظامات چه بسا با ترویج مذاهب خرافی، مذاهب بی بنیاد، مذاهب شرک‌آمیز، از این چنگانگی ها، از این اختلافات، از این بهره کشی، از ستمگری دفاع میکردند. کدام گروه، کدام حزب به اندازه
انبیاء توحیدی مبارزه کرده با اون شکل ادیان، با اون شکل بتپرستی ها. اگر امروز شعار توحید در بسیاری موارد به دست زبونهایی که علیه اونها آمده بود مسخ شده، تحریف شده، لوث و مبتذل شده، از محتواش توهی شده، بیاین برگردیم نگاه بکنیم در گذشته. امواج خروشان برده ها، ستم زده ها، محروم ها، رنجبرها، آزرده ها چطور در زیر این پرچم فوج جانبازی کردند. پس بنابراین فی‌الواقع انبیاء راستین به گفته خودشون فراراه بشر مشعل حکمت روشن کردند، براش معرفت و رستگاری هدیه آوردند. خود اونها میگفتند ان الظالمین بعضهم اولیاء بعض والله ولی المتقین. ستمگرا بعضیشون رهبر بعضی و بالاتر بعضی هستند. ما تحت ولایت کی هستیم؟ خدا. کمال مطلق، راهیابی و جهتگیری به سمت اون. هذا بصائر للناس. این بینشی است برای مردم. بینش بدون معیار که نمیشد. و هدی و رحمت لقوم یوقنون. و هدایت و آموزش و رحمت و عطوفت برای اونها که یقین می‌آورند. چه یقینی بالاتر از این؟ بایستی اضافه بکنیم همجهتی و یگانگی با مشی تکامل، از اونجا که این جهت واقعیت و عینیت داره، در عمل و عینیات متبلور و متجلی است. همجهتی زبانی که چیزی رو حل میکنه. بنابراین مطابق سنت دیرین تکامل، ارزش اصلی و اساسی اون چیزی که در ترازوی تکامل دارای وزن میشه و دارای اعتبار هست، عمل. چنینه که به مفاهیم عمیق‌تری است شرک و ایمان، کفر و توحید دست پیدا میکنه. همینطور وقتی این سمت مشخص میشه، معانی دیگری روشن میشه. شرک نوعی انحراف هست. مفهوم وجود شناسانه ارتجاع، چپ و راست، بطلان وسطگرایی مکانیکی. در مفهوم وجود شناسانه اگر اون راه رو در نظر بگیریم، چپ و راست معنیش در انحراف به اون طرف و به این طرف. معانی سیاسی و طبقاتی رو کار ندارم، تعریف وجود شناسانه دارم میکنم. ارتجاع روشن میشه، قهقرا عقب گرد تو اون مسیر. هر گونه درماندگی عقب افتادگی از تکامل. اینجا قسط اون راه عادلانه، بلکه بالاتر از عادلانه وسط مفهومش روشن خواهد شد. مفهوم از وسطی که تو ادبیات قرآنی و اسلام هست، وسط مکانیکی نیست. یعنی دو طرف اینو بگیریم وسط. این وسط مکانیکی است. این یک وسط ایدئولوژیک است. بین حق و باطل وسط. یکی از اون جایی که امر مشتبه میشه اتفاقا سر همین وسط و راه میانه است. راه میانه یعنی بی انحراف، نه بین حق و باطل، وسط. شما حق میگی، من باطل. یکی میاد که جوش بده، فکرم میکنه وسط. بین حق و باطل که وسط نباید گرفت، قاطعانه باید طرف حق رو گرفت. این وسط گرایی مکانیکی خودش نوع شرکه. به همون درجه که از حق دوره، به همون درجه که حق رو میپوشونه، روش سرپوش میذاره و ازش دفاع نمیکنه، در مقابلش سکوت میکنه. مسئولیت آگاهی پس چیه؟ خیلی وقتا میبینیم تو خیلی از شعارها، تو خیلی از کتابها، تو خیلی از احزاب فکر میکنن وسط بودن یعنی رفتن بین دو طرف قضیه، جوش دادن اینها به هم. این که وسط نیست. بیا نظر اجتماعی بررسی بکنیم، خیلی روشن.
یک راه داریم، راه رشد اقتصادی، سرمایه‌داری. یک راه داریم، رشد ضد استثماری، توحیدی. خب در جهان تجربه شد راه‌های میانه، راه‌هایی که میخواد استثمار رو ولو در ابعاد کوچک نگه داره، حفظ بکنه. چه کار میکنه؟ بالاخره در این وسط کسانی که قرار گرفتن تجزیه میشن، یا میرن این طرف یا میرن این طرف. وسط که محل پایداری نیست، بینابین بودن. بالاخره آدم باید کار یکسره بکنه، تضاد باید حل بشه. وقتی حل شد یا میرین این طرف یا این طرف. میانه رشد و توسعه و سازندگی کشور در طریق سرمایه‌داری، هر چقدر هم میخواین بپیچونیش تو کلمات خوش آهنگ، خوش الهام. و یک طرف راه رشد ضد استثماری توحیدی، راه رشد انقلابی. این وسط چیزی هم باشه کوتاه مدته، چند ماه یا چند سالی هست. آخه توقف که مطرح نیست. شما اگر به جهتگیریتون این نباشه که استثمار حالا 100 سال دیگه ولو 200 سال دیگه از بین بره، بهره کشی کم بشه، یک جا که نمیشه وایستاد. یک ذره بهره کشی رو اجازه بدین، یعنی در چشم انداز این باشه که باید باشه، رشد میکنه، میره. در یک تفکر استاتیک ایستا آدم فکر میکنه میتونه جامعه رو همینطوری نگه داره. اینا که نیست. بنابراین این گونه وسطگرایی مکانیکیش خودش نوعی شرکه، بایستی با فهم مفهوم عینی و عمیق توحید از ما زدوده بشه. بینابین بین ستمگر و ستمکش نداریم. در آخرین تحلیل انسان یا ستمگر یا ستمکش. بگذار نه از ایدئولوژها هی بفریبند مردم، هی عوام الناس رو از ناآگاهشون سوء استفاده بکنن. پرسش اساسی. خب جهتداری رو تا حدودی نسبت بهش آشنا شدیم، قاعده برگشت ناپذیری و جهتداری رو. حالا باز هم نوبت سؤالی است. به طرح این سؤال نزدیک شدیم: آیا با نفی تکامل بی جهت، با نفی هرج و مرج و آنارشی و یقین کردن به جهتداری از ابتدا تا انتهای جریان، آیا بایستی نوعی جهتگیری نوعی حساب و کتاب داشتن کار و خلاصه نوعی هدایت شدگی رو پذیرفت، یا نه راه دیگری هم برای تفسیر و تبیین هست؟ متشکرم.